تو اینجا نشستی؟ تو به مادر حرفی زدی؟ چرا؟ خاله بهتون چیزی گفته؟ نه، مادر چیزی نگفت. اما نمیدونم چرا حس میکنم یه چیزی هست که اونو اذیت میکنه. این سکوتش حتما یه دلیلی داره. و تو فکر میکنی دلیلش منم؟ من همچین حرفی نزدم. اما توی این خونه به جز تو و تارا مگه کیه که ازش بپرسم؟ و لازم ندونستی از تارا بپرسی، چون اون نه حرفی میزنه و نه اشتباهی میکنه، مگه نه؟ لطفاً زرین، من همینجوریشم خیلی نگرانم. بیشتر از این اعصاب منو به هم نریز. ببخشید، من یهویی عصبی شدم. الو فرهان کجایی؟ من خیلی وقت تو دفتر منتظرتم. منتظرمی؟ مگه ما جلسه داشتیم؟ منظورت چیه؟ مگه به جز جلسه همینجوری نمیتونی بیای بهم سر بزنی؟ نه داداش، منظورم این نیست. راستش حال مادرم یه خورده بد شده بود، واسه همین نتونستم بیام. راستش بلون من از سکوت مادرم خیلی نگران شدم. به نظر میرسه میخواد چیزی بگه اما نمیتونه به زبون بیاره. تو نگران نباش، یه خورده بهش زمان بده، حالش خوب میشه. بعد خودش میاد باهات حرف میزنه. مطمئنی؟ آره من مطمئنم. خب اگه تو بخوای من میتونم بیام خونتون. هم عیادتش میام هم معاینش میکنم. آره درسته، بیام. خداحافظ. میبینمت. اون قراره بیاد؟ اما اسم تو دیگه روی من هست بهادر، ولی همین کسی جرأت نداره نزدیکم بشه. ولی اون روز که اسمم نتونست بهت کمک کنه، چون تا روز من تو رو قبول نکردم. سوپت هنوز حاضر نشده؟ مادر جون گفت نه خیر، اما تو فعلا بی خیال این شو. یالا برو حاضر شو. چرا؟ خب دوست صمیمیت قراره بیاد، تو رو با این سر و وضع ببینه خیلی شوکه میشه. اون برای دیدن من نمیاد، بلکه عیادت مادر جون میاد. بی خیال، عیادت فقط یه بهونه است. هدف واقعی که دیدن یار، ببخشید، دیدن دوسته. چرا شما فکر میکنید من یه دختر سبک و بی سر و پاماره که برای حرف زدن با هر کسی همیشه و هر لحظه حاضرم و بهشون نه نمیگم؟ خدایا، من چرا اینطوری فکر میکنم؟ چون همیشه دور و اطرافت یه پسری حضور داره. هنوز اون یکی قبلی غیب نمیشه، اون جدیده سر و کلش پیدا میشه. در ضمن این پسرا برات میمیرن، میخوان توی زندگیت خوشحالی و خوشبختی رو بیارن. اصلا این پسرا به همین دلیل به دنیا میان. لطفاً از این حرفا نزنین. چرا این حرفا رو میزنین؟ به فکر من نیستین، حداقل به فکر مادر جون باشین. وای دختر، من به فکر تو هم. اونم خیلی زیاد. فشار خونتون که نرماله.
فرهان چه دارویی بهشون میدین؟ بفرمایید چای. ممنون. اینه. از امروز این دارو رو بهش بدین. باشه؟ لطفاً دیگه زودتر خوب بشید. و الا پسرتون دیگه سر کار نمیاد. برای بلال تدارک شامو بگیرید. نه خیر خاله، من برای شام نمیمونم. چایی هست، همین کافیه. بدون خوردن شام از اینجا نمیری. برو آشپزخونه رو ببین. بپرس چی لازم دارن و چی میخوان بپزن. برو. فرهان میگفت که یه مشکلی دارین. به من میتونید بگید که مشکلتون چیه؟ تو مشکل من تویی. من؟ چرا من؟ چی شد؟ شما دوتا یهو ساکت شدین. فرهان من میرم. یه کار مهمی برام پیش اومده، دیگه باید برم. نه نمیذارم بدون خوردن قصد چای بریم. مادر بلا رو نگه داریم. بذار بره. رفتنش بهترین کاره، وگرنه شرکتتون ضرر میکنه. مراقب خودتون باشین. ای بلال، داداش حرفمو گوش کن. فرهان من دارم از خونتون میرم. خدایی نکرده از این دنیا نمیرم. تو یه جوری صدا میزنی انگار دیگه هیچ وقت همو نمیبینیم. مادرم به چیزی گفته؟ ایشون گفت که مشکلشون منم. دیگه نباید اینجا بیام. قیافتو ببین. شوخی کردم پسر. داری جدی میگی؟ دارم جدی میگم، شوخی کردم. یادم اومد که یه کاری دارم. مراقب خودت باش. باشه. اکثریت آدم ها با شوخی حرفشونو میزنن. منظور چیه؟ من منظوری نداشتم. حرف اصلی رو که زد. من این که با شوخی حرفشو زد جداست. فقط علاقه داری حرفای چرت و پرت بزنی. ایوا، سلام علیکم ماما. سلام علیکم. علیک سلام. بریم داخل؟ بریم. بفرمایید.